Relax, face to your judges for your abdominal and thigh. Relax. اینجا کاخ سروش شهر دوشنبه است و این هم چمپیونات آسیای مرکزی عاید ورزش بودی بیلدینگ و یا خود بدنسازی در تاجیکستان. اولین دوره مسابقات آسیای مرکزی به همت فدراسیون بدنسازی تاجیکستان و تحت مدیریت جناب آقای سهراب غفوروف برگزار شد. ما از طرف تیم ملی ایران به این مسابقات اعزام شدیم. نحوه برگزاری بسیار عالی بود. میزبانی مسابقات بسیار عالی بود. تمام مسابقه بر اساس قوانین فدراسیون جهانی برگزار شد. بنده به عنوان نماینده فدراسیون جهانی در این مسابقه حضور داشتم. دبیر کمیته داوران فدراسیون جهانی WBPF هستم. ما یک نایب رئیس فدراسیون آسیا هم از طرف ایران به این مسابقات اعزام کردیم و 4 ورزشکار داشتیم. نحوه برگزاری مسابقه رو شاهد بودیم. من فکر می‌کنم برای اولین دوره برگزاری بسیار عالی برگزار شد. امیدوارم که در سالهای بعد این برگزاری ادامه داشته باشه و قطعاً ما با تعداد بیشتری و با تیم قوی‌تری در این مسابقات حاضر خواهیم شد. چمپیوناتی که بار نخست با فراگیری بهترین نمایندگان این نوع ورزش از 4 کشور منطقه از زمره تاجیکستان و افغانستان و ایران و ازبکستان در قلب دیار دایر شد. البته نفران اشتیاقمند را از نمودهای دیگری ورزش نیز سوی خود کشید. ورزش بدنسازی این ورزش خیلی ورزش خوب برای جهان مردم میباشد که ما یک گروه پهلوان اومدیم، همچنین دستگیری با معلم سهراب خیلی شاگردان زیاد تیار کردن برای مسابقه و ما شاگردان معلم رو دستگیری آوردیم که همچنین اینها با مسابقه ما بیان دستگیری میکنن. ما خیلی خرسند میباشیم از این مسابقه که گزارنده استعداد است. ما با دعوت پرزیدنت فدراسیون بدنسازی با اینجا دعوت شدیم و میخواهیم که ورزشکاران تاجیک سزاوار مدال طلا گردند. در چمپیونات ورزشی بدنسازی که روز 3 نوامبر در کاخ سروش شهر دوشنبه دایر شده بود، نزدیک 25 ورزشکار از 4 کشور آسیای مرکزی شرکت ورزیدند. هرچند که ما اینجا سابقه داران را هم دیدیم، ولی قسم بیشتر اشتراکچیان مسابقه را جوانان تشکیل میدادند. تاجیکستان پیشرفت خوبی توی چند سال اخیر داشته. ورزشکارای خیلی خوبی پرورش دادن، بتونن در سطح جهانی هم مطرح کنن و میزبان مسابقات جهانی هم باشن. خوب، در ایران در چه وضع قرار دارد این نمود ورزش؟ ایران که پیشرفت خیلی عالی داشته. الان قهرمانان مستر المپیا مثل هادی چوپان از ایران هستند. پیشرفت‌ها بیشتری هم خواهد داشت. این ورزش علمیه، باید مربی‌ها به روز باشن که ورزشکارا آسیب نبینن. طول 3 سال است که در این رشته بدنسازی در این مسابقه شرکت می‌ورزم. کوشش میکنم که در این مسابقه نیروی خود را و بدن زیبای خود را نشان دهم. بعد آنکه که در نیمه اول روز یک قسمت مسابقه به انجام رسید، کارهای آمادگی به مرحله فینالی مسابقه از جانب دستاندرکاران ادامه یافتند. در حالی که مسئولین چاره‌بینی مشغول کارهای تشکیلی بودند، ورزشگران تمرین‌ها و آمادگی‌های آخرین خویش را انجام می‌دادند. ما از همین فرصت ما امکان پیدا کردیم با متخصصان این نوع ورزش عاید نازکی‌های آن، خصوصاً جلوه یافتن بدن ورزشگران معلومات پیدا کنیم.
این کرم برای موشک شکیدن بدن شکیدن برای اینکه موشک رو جدا کردن هر یک موشک اعضای بدن جدا می شود با واسطه همین کرم ما همین موشک رو بانورتر می بینیم موشک یا دست یا پوچه یا جدا می شود برای همین کرم ما بسیار رنگ میکنه اون ضرر ندارد باز آرایش رنگی و همین نشان دادی آرایش بدن موشک جدا شده رو بلند میکند برای رنگ دادن بدن وقتی که ورزشگر موشکاش رو سخت میکند در اونجا باز هم بلندتر جدا میشود با واسطه همین کرم ولی وقتی به رشد نمود ورزش و آینده بینی آن در کشور توجه میکنیم به چندی از جهت‌های مثبت و منفی هم باید نظر کرد. با قول قهرمان اشکراته کشور هوید ورزشی بدنسازی فردوس دوستوف هنگام آماده کردن ورزشگر خراجات زیادی مولوی میتواند سد راه کامیابی بسیار از ورزشگران نوکار شود. این نمود ورزش یکمش برای سلامتی است. مثل آبیتابی بدن خوشرو میکنه. بسیار جوانان ما هستند. من مثل چند شاگردها هستند اینجا که تربیت کردیم. برای مسابقه مثل تیار میبینن خیلی زحمت میکشن و خیلی سنگین ندم. من مثل بسیارتر رژیمی مثل خواب درک و رژیمی خوردن، رژیمی مشق، تعمیر همه این باید در سطحی وای باشه، بلند باید باشه. خاک سال به سال ورزشگرها کمتر شدهستند از بس که دستگیری کمتر هست. خراجات بسیاری بد، کلانی بد هست. برای که چخش میدونید آزی نرخی نوعی مثل بسیار چیز بلند رفته است. از همین سو بسیار ورزشگرها برآمد کردن کمتر وزن میشن. صادقانه بخوام خدمت شما بگم ورزش بدنسازی و پرورش اندام مهمترین نکتهش بحث ژنتیکه. ژنتیک در آسیای مرکزی و خاورمیانه حرف اول رو میزنه. شما دیده باشین اکثر ورزشکارایی که در میدانهای جهانی و میدانهای قاره‌ای مقام کسب میکنن مربوط به همین خطه هستن. تاجیک ها ژنتیک مناسبی دارن. این ژنتیک اگر حمایت بشه، این تیم اگر حمایت بشه از طرف دولت، از طرف حکومت، از طرف وزارت ورزش، مطمئناً حرفای زیادی در آینده برای گفتن داره. این ورزشی هست خیلی سنگین، خیلی پرخراجات. مثلا در یک روز ورزشگر بدنساز خوراک استعمال میکند در یک روز کم یک تا 300 سومون خراجات دارد. سینه مرغ میخورد، تخم زیاد استفاده میکند، برنجای هسته که زیاد ماهی و خوراکای هسته که کالریش بلنده، سفیده ها زیاد است، پروتئینش زیاده، همینا را زیاد استفاده میبرند. همین از خودش در یک روز کم تا 300 سومون هست. نه هر ورزشگر میتونه در این ورزش موفق شود. اینجا کلوب ورزشی پرویز صابرов می باشد که هر ورزشگر نوکار هنگام وارد شوی به آن عکس‌های چهره‌های نمایان ورزشی را در پیش نظر می‌بیند و یکی از چنین شخصیت‌های نمونه‌ای و سرچشمه الهامگیری برای جوانان قهرمان جهان عاید ورزشی بدنسازی و رئیس فعلی فدراسیون ورزشی بدنسازی و فیتنس تاجیکستان سهراب غفورov می باشد. من در این ساحه ورزش مدتی 20 سال زیاد است که تمرین میکنم و بچه ها رو مقصد با این ساحه دعوت میکنم و ورزش میکنم. خیلی ورزش سنگین است، خیلی ورزش دشوار است. من که در این ساحه قهرمان جهان شدم، این آرزوی من است که در آینده همین ورزش پیش برم و ورزشگران زیاد رو تربیت کنم و قهرمان جهان شوند، قهرمان آسیا شوند. این آرزوی من است که من همین ساحه بدنسازی رو پیش برم. میدونم ورزشی سنگین است، ورزشی پرخراجات است. خیلی شاید باوری دارم که همین ورزش پیش رود و خوبتر شود. ولی با وجود خراجات‌های بزرگ مالیوی ما شماره معین جوانان را دیدیم که در چمپیونات آسیای مرکزی شرکت ورزیدند
و با آینده خود امید نیک دارند. برای مسئله خوراک‌های ورزشی بگیریم، برای ورزشگر خیلی گرانبهایی میکنن. نکی ورزشگری حقیقی باید هم این را پس سر کنن. خواهش میکنم از همه ورزشگران خوب آمادگی بینم و هم میهمانا خوب بچه ها را خیلی خوشحالیم که امروز در خدمت هموطنهای فارسی زبان جمهوری تاجیکستان هستیم. پیگیری خواهد شد و تمام قوانینی که ما در فدراسیون WBF رعایت میکنیم رو همینجا عیناً داریم پیاده سازی میکنیم. همه ورزشکاران لطفاً کف می‌کنید. با شروع سخنسری رقابت‌ها در مسابقه میتوان گفت که اولین عنوان قهرمانی منطقه را ورزشگر ایرانی مظفر قلاوند مال خود کرد. او به شرافت تجربه غنی و زحمت به اندازه توانست دو ورزشگر جوان تاجیک را در سه‌گانه بهترین‌ها از پس خود گذارد. از میان ورزشگران تاجیک باشد نفر نخستینی که توانست صاحب عنوان قهرمانی بگردد این هم امینجان سفرزاده بود. برای ما جوانان چنین مسابقه هایی در سطح بلند برگزار میکنند، بیناداری خود را یک بار دیگر میرسانند. همزمان دو نماینده دیگر کشور ایران در سبقت‌های بدنسازی طبق قرار داوران نتیجه بهتری نشان داده از قهرمانی خویش استقبال گرفتند. اما از در یکی از چنین حالت‌ها ورزشگر تاجیک بهادر ربیف از چنین قرار داوران اظهار ناراضگی میکرد. تونستیم یه سفیر خوبی باشیم، یه مسابقه خوب به لطف شما رئیس فدراسیون و دستاندرکارانی که از ایران زحمت کشیدن برامون، بالاخره تا جایی که تونستیم بدن خوبی بیاریم، سطح مسابقه بره بالا. تا اینجا به مقام اول رو کسب کردم. از اون انتظاری که داشتم نسبت به اون خیلی بالاتر بود. اینجا مخصوصا ملت شریف تاجیکستان خیلی لطف کردن چند روزه به ما، چه از بابت هتل، چه از نظر باشگاهی، چه از نظر فدراسیونی، چه از نظر مسابقه. دستاندرکاران، خبرنگاران، لطف شما، از همتون تشکر میکنم. چون این چرابینی ها را پیشکش کردن و من جوانان
پیشنهاد کردن شدن من افتخار میکنیم طولی 3 ماه است که مشق توریدا میکنیم با استاد عزیزمون سهراب غفوروف طولی 4 ماه است امروز چیزی که دیده شده سزاوار جوری اول شدم همین نداری خودم رو به فدراسیون میرسونم. هرچند که همگان شاهد کامیابی‌های ورزشگران ایرانی می‌شدند ولی از میان چهره‌های محلی هم نفرانی بودند که با هنر و مهارت بدنسازی خویش همگی را به وجد آوردند. یکی از چنین چهره‌های موفق تاجیک رفشن وحیدوف بود که حتی توانست بهترین در میان بهترین‌ها شود. مسابقه بین‌المللی خوب گذشت. خیلی می‌دارم برای تشکیلاتچیان، برای مربی خودم که تا این درجه رساندک و پیغام سفر داریم با مسابقه جهان دستگاه. می‌خواهیم که دولت در کردهای بلند پرچم تاجیکستان بلند برداریم. اگر در عموم وابسته به نتیجه گیری مسابقه فراگیر منطقوی حرف زنیم، نتیجه های ورزشگران تاجیک از آن دلالت می کند که با وجود دسترسی به دستگیری های بیشتر و فراتر، بدنسازان تاجیک می توانند در عرصه بین المللی از خود سر و صدا بلند کنند. فکر میکنم اگر مثال از هر طرف مثال از طرف کامرسی مثال بسیار آدمی مالیوی اگر یاردم شود از دیگر طرف مثال ورزشگر ما خیلی ورزشگر بسیار خوب داریم. بسیار مثال انا شوق زیاد داره نکی چی ندارم چیکار میگم دستگیری مالیوی مثال همین چیز کم که هست همین صبح سال به سال کمتر شده. اگر چیزی مثال یاردم مالیوی باشه اگر ورزشگر زور ما بسیار داریم. شما نگاه کنید تعداد ورزشکار به نسبت جمعیت کل کشور نشون میده که چقدر این ورزش در اینجا پیشرفته است. ایران با 80 میلیون جمعیت 10 نفر قهرمان جهان میده، تاجیکستان با چند میلیون جمعیت یه دفعه 3 نفر قهرمان جهان میده. این نشون میده که شما ژنتیکش رو دارین، بسترش رو دارین. اگر براش وقت بذارید، براش زمینه رو مهیا بکنید، مطمئناً مدال‌های جهانی بیشتری خواهید داشت. برای چی ورزشگران دیگر دولت‌ها در دیگر مسابقه‌هایی که میرن سطح جهانی اشتراک میکنن مدال زیاد به دست میارن؟ برای که آنها سرجم هستند. سرجم کار میکنن، سرجم ورزشگران رو توصیه میدن، موفق میشوند. ورزشگرانی که از ایران آمدگی بودن همینا گپی مربیشون را گوش میکنن، چیزی که میگن همون را میکنن، سرجم هستند. ما گفتنی هم داریم که در آینده ما سرجم کار کنیم، یک جایگی ما میتونیم که در سطح جهانی مدال به دست بیاریم.